با سلام به تو رفیق مجید دارابگی عزیز، امید که شاد و سلامت باشی. درود بر شما و بینندگان عزیز تلویزیون برابری. رئیسی پس از شکست در انتخابات رئیس آستان قدس رضوی شد، بزرگترین نهاد مالی مذهبی رژیم اسلامی توسط خامنه ای. اینک رئیس قوه قضاییه شده. علت انتخاب‌های اینچنینی رئیسی رو شما چطور ارزیابی میکنید؟ هر کدام از دیکتاتورهای تاریخ رو که نگاه کنه یک موردهای دست پرورده‌ای برای خود دارن و مسئله منطقه گرایی، منطقه شناخت در واقع از دوران کودکی در انتخاب دیکتاتورها نقش داره. رئیسی یکی از کسانی است که در واقع از دوران جوانی با خامنه ای بوده، مثل خیلی از مورهای دیگر، و به همین دلیل مورد توجه خامنه ای قرار گرفته به دو دلیل. یکی به دلیل همین شناخت و آشنایی که از گذشته با اون داره، دوم به دلیل در واقع سرعت اون در اقدامات شدید و غلاظیش که حکومت میخواد، به عنوان یک آدم کش حرفه‌ای، به عنوان یک دادستان بیرم و حتی به عنوان یک آدمی که به عنوان دادستان دادگاه روحانیت از سال 91 تا به حال در خدمت تصمیم‌های خامنه ای است و هر کدام از روحانیون را که به نوعی از آنها در برابر خامنه ای ایستاده‌اند به دادگاه کشیده، به دادگاه روحانیت برای اونها پرونده ساخته و با توجه به این که همون گونه که در جریان انتخابات فرمالیته ریاست جمهوری در سال گذشته افشا شد، 38 سال کار و کاسبی این آدم کشی بوده. یعنی حکومت اسلامی برای بقای خودش تنها میتونه به این آدم کشا تکیه کنه، زیرا این حکومت اگر در گذشته عده‌ای متوهم داشت بخشی از توده ها میتونستن هنوز تحت تاثیر تلقینات این حکومت قرار بگیرن، این تلقینات و این توهم سالهای سال گریخته و حکومت روز به روز و ماه به ماه و هفته به هفته حساب کنیم بیشتر به این روی میاره ابزارهای خشونت را محکم کنه، چهره‌های خشن را به میدان بیاره و همه منافذی را که امکان داره به شکلی بوی فضای باز بده مسدود کنه. یکی از آدم‌هایی که میتونه فضای باز جامعه را مسدود کنه رئیس قوه قضاییه است و وقتی که این مقام را هم به یک آدم خشن و سرسختی بدن که به این اعتبار معروفیت داره، قطعا این برای حکومتی که فقط میخواد با سرنیزه حکومت کنه، فرماندهی حکم اعدام را، فرماندهی حکم مجازات را، شدت عمل را، گزینش قاضی هایی را که میبایستی شدت عمل بدن به کسی واگذار میکنه که در واقع تابع بیچون و چرای شخص رهبر باشه و به همین اعتبار وقتی که پای انتخابات رئیس جمهوره تلاش میکنه چنین چهره‌ای بیاره. البته همین الان بگیم یکی از دلایلی که خامنه ای این را تشویق کرد از جانب بنیادگرایان به عنوان تنها نامزد
جناح راست حکومتی این بود که مردم را پای صندوق رأی بکشن، به روحانی رأی بدن. اما انتخاب این در رأس بزرگترین بنیادی هم که در کشور هست به عنوان بنیاد آستان قدس رضوی، این اعتراف بود که این مسئله در حوزه قدرت رهبری بمونه، چهره‌ای مثل طبسی که ساز خودشو میزد و غارتگری را به سوی خودش میکرد روی کار نیاد. و الان هم که در واقع شرایطی پیش اومد که رئیس جدیدی برای قوه قضاییه انتخاب کنه، در بین آدم‌هایی که در دوروبر رهبری هستند مناسب تر از این برای خامنه ای نبود. بعد این انتخاب، این در رئیسی در موقع انتخاب خودش تمام نهادهای حقوق بشری رو به نقض حقوق بشر متهم کرد و در این حال گفت که نحوه انتخاب و پیام خامنه‌ای در انتخاب او مبنای کارهای قضاییه که این به اصطلاح در قوه قضاییه انجام خواهد داد. تاریخچه این قوه با خون و جنایت و غارت همراه بوده. شما که آشنایی طولانی با دستگاه قضایی قبل از انقلاب و بعدش دارید، این در واقع جدایی دستگاه قوه قضاییه یا دستگاه دادگستری سکولار رو با دستگاهی که به عنوان شرعیه در قوه شرعیه حاکم شد توسط بهشتی چطور ارزیابی میکنید؟ و این دوره‌های مختلفی که بود از بهشتی تا اردبیلی و بعد یزدی و سپس شاهرودی و لاریجانی، چه تغییراتی تو این فاصله اتفاق افتاد و ارزیابی شما از اینه که در آینده چه خواهد شد با این انتخاب؟ اگر نگاه کنیم در انقلاب مشروطیت یکی از خواستهای مردم صرف قضاوت از روحانیت بود. تا انقلاب مشروطیت یعنی تا 100 و چند سال پیش در هر محل یکی از روحانیون قضاوت میکردن. البته در کنار روحانیون چهره‌های غیر روحانی هم در مقاطعی وجود داشتند، اما امر قضاوت در اختیار روحانیت و پادشاهان اغلب یک چهره روحانی را برای این شهر یا اون شهر، حتی حکام محلی انتخاب میکردن. در مشروطیت مردم گفتن استقلال قوه قضاییه. در انقلاب بورژوازی در فرانسه، در انقلاب بورژوازی در انگلیس و دیگر کشورها یک اصل مهم جدایی قوه قضاییه از قوه اجراییه بود به عنوان یک جریان میانجی. ما در مشروطیت تا انقلاب یک قوه قضایی نیمه مستقل داشتیم، یعنی اگرچه بعضی از قوانین مثل قوانین مدنی همچنان از مذهب مایه میگیره، قوانین ازدواج و طلاق، وصیت و غیره، اما قانون ناپلئونی به عنوان آیین دادرسی مدنی که در جهان غرب همچنان ارتباط داره، همچنان رسمیت داره، در کشور ما بود. آیین دادرسی کیفری ما از رونوشتی بود از کشورهای اروپایی و بعد قانون تجارت ما همینجور و موارد دیگری، حقوق دریایی، حقوق هوایی، قراردادها، اینا مطابق قوانین بین المللی. بخش‌های از حقوق بشر هم در ظاهر پذیرفته شده بود، اما نه رژیم شاه و نه جمهوری اسلامی هیچ کدام حقوق مردم را به رسمیت نشناختند. مثلا در قانون بود روزنامه‌نگاران
با آدم‌های سیاسی میبایستی در دیوان عالی کشور با حضور هیئت منصفه مورد قضاوت قرار بگیرن، در حالی که در رژیمشون همش با دادگاه نظامی بود. پرونده با شلاق و شکنجه و بازجویی‌های طولانی و شب نخوابی و در واقع از کار انداختن اندام‌ها بود. محاکمه فرمالیته در دادگاه نظامی بود. در جمهوری اسلامی اینها در گام اول اومدن از همون شب اول انقلاب که خمینی دستور داد 5 تن از روحانیون را انتخاب کرد به عنوان حاکم شهر که یکی از اونها نپذیرفت، 4 تای دیگه پذیرفتن و یکی صادق خلخانی بود، محمدی کیلانی بود، همین کسایایی که امروز در صدر حکومت هستند مثل احمد جنتی و دیگران. اینها شروع کردن به نام قانونشان و در محاکمات چند دهه‌ای بعداً با شعار بسم قاسم الجباری حکم اعدام صادر کردن. اما تا رسمیت بخشیدن قوانین اسلامی مدتی طول کشید، اگرچه شمار زیادی حتی از سیاسیان را صادق خلخانی را افتاد در کردستان، شمار زیادی از فعالین سیاسی را در محاکمات 1 دقیقه‌ای از جمله هرمز گرجی‌بیانی که هیچ اقدام نظامی هم نبود جز جنبش نبود، جز مبارزه مردم کردستان هم نبود و آدم سیاسی کار بود و دیگران. این در واقع اولین اقدامی که بهشتی انجام داد در سال 60 همزمان با این که در واقع دادگاه‌های شهر را تشکیل داده بودند در همه شهرها و از جمله این آقای رئیسی را در شهرستان کرج به دادستانی انتخاب کرده بودند برای کشتار زندانیان سیاسی، اومد قانونی را گذاشت به عنوان قانون مجازات اسلامی. این اقدام اولی بود. بهشتی در اون زمان رئیس دیوان عالی کشور بود و بعد شخص موسوی اردبیلی دادستان کل و 3 شخصیت دیگر سناتاری داشتن. این 5 نفر اسمش بود شورای عالی قضایی. اداره کشور در دور اولی که تا خمینی زنده بود با شورای عالی قضایی. بعد از مرگ خمینی که خامنه‌ای به عنوان رهبر و جانشین انتخاب شد، فراخوان مجلس خبرگان برای تجدید نظر در قانون اساسی شورای نگهبانم که در واقع نظارت میکرد در جای خودش باقی بود، ولی شورای عالی قضایی منحل شد رئیس قوه قضاییه. قبلا اون 5 نفر را رهبر انتخاب میکرد، حالا رهبر 1 نفر انتخاب میکنه. این 1 نفر اسمش از رئیس قوه قضاییه. رئیس قوه قضاییه خودش مجاز همه مقامات ارشد دادگستری را از دادستان انقلاب تا دادستان‌های ویژه اصناف و روحانیت تا رؤسای شعبه، دادستان شهرستان‌ها همه را انتخاب کنید. دادگاه‌های عادی هم به تدریج تابع قوانین اسلامی شدند و در واقع امروز قوانین اسلامی نه فقط بر دادگاه‌های اسلامی همچنانی، بلکه بر دادگاه‌های مدنی، بر دادگاه خانواده و بر دادگاه روحانیت یکسر حاکم. خب وقتی از حقوق بشر در میزنیم، منشور حقوق بشر که در طی 30 ماده در سال 1948 از طرف مجمع عمومی
با 50 و چند کشور، 51 یا 52 کشور تصویب شده و اون زمان کشور ایران هم یکی از اون کشورها بوده که مستقل بوده و امضا کرده. البته بیشتر این کشورها هنوز به پارلمان نبردن تصویب کنن و هنوز عنوان منشوره باشه، اما کشورهای زیادی این را تصویب کردن و جزوی از قانون اساسی مثلا کشورهای اسکاندیناوی است. قانون حقوق بشر اسلامی ربطی به بشر نداره. اصلا در اسلام بشر معنی نداره. بشر در اسلام تابع خداست، حقوق از آن خداست و در غیبت خدا از آن نمایندگان خداست. اگر یادتون باشه میگفتم در واقع اهانت به رسول اکرم، به امام زمان، به ولی فقیه در قانون اسلامی اول خداست، دوم رسول خداست، بعد اعمه اطهاره و در غیبت اون کسانی هستند به ولایت در دستگاه شیعه از اعمه اطهار که اسم شده ولی فقیه، بعدا این ولی فقیه شده ولایت مطلقه فقیه و ولایت مطلقه فقیه خودش یه خداست. تفاوتی هم با اون محمد و خدا و اینها نداره، قوی‌تر هم هست داره، در اصل نداره. این که میگن قوانین اسلامی در اسلام در واقع مجازات اسلامی مجازات فردی است، انتقامی است. در حقوق بشر انتقام معنی نداره. اصل بر این است که مجازات باید عادلانه باشه. در اسلام اصلا مجازات عادلانه نیست، یعنی قاتل رو میشه اعدام کرد، میشه بخشیدش، میشه یه پولی ازش گرفت. مثلا مهمترین مجازات مرگ. در بسیاری از قوانین مجازات اعدام ملغا شده. در جمهوری اسلامی مجازات اعدام هست، اما با 3 اصل: یکی دیه، یکی بخشش، یکی اعدام. سرسان هست. طبق حقوق بشر مجازات نبایستی تو هم با رنج باشه. حتی در اون آمریکا که اعدام میکنن آمپول بیهوشی میزنن، شوک برقی میزنن که اون کسی که اعدام میشه در واقع رنج نکشه. کسی که اعدام میشه 30 سال بهش فرجه میدن. دادگاه های آمریکا کسانی را که به اعدام محکوم شدن بارها شده 20 تا 30 سال تا 35 سال نگه میدارن که زندگی کنن، که حتی در این مدت مورد عفو رئیس جمهور یا فرماندار ایالتی یا دیوان عالی کشور قرار دارن یا قانونی تصویب شه. به هر حال نه اینکه از قوانین آمریکا که به نظر منم ارتجاع استفاده کنم، میخوام بگم که مجازات اعدام حتی در اون جایی که اعدام میشه میخوام انسانی بشه. در اینجا بسیاری از کشورهای جهان که اصلا لغو کرده میکنن به جرم دزدی کوچیکی که میگوییم آفتاب دزدی دست میبرن، پا میبرن، اما اون کسی که 6 میلیارد دلار اختلاس میکنه دست و پای اون رو نمیبرن. اون اختلاس کرده، مجازات زندان داره، این گرسنه بوده یه دونه نون دزدیده دستش میبرن، در نوبت بعد پاش میبرن، در نوبت بعد اعدامش میکنن. یعنی این آدمی که میگه مجازات اسلام اصلا حقوق بشر نداره، اسلام ربطی به بشر نداره، قوانینی که محمد آورده با قوانین امروز بشری هیچ‌خوانایی نداره. حتی در اون جامعه عربستان هم که در اون موقع بود با قوانین اون جامعه قبیله‌ای هم تطبیق نمی‌کرد. اون جامعه قبیله‌ای هم در مراحل مختلفی
عطوفت انسانی داشت، رحم و مروتی داشت، نظام قبیله‌ای می‌نشستن مسائلی را حل و فصل می‌کردن، در حالی که این اسلام اومد همه را، محمد اومد همه را تفکیک کرد بر این که حکومت یک جانبه از جانب شخص خودش باشه، قدرت در دست خودش باشه و پس از اون جانشینانش. در واقع نمونه اسلام یاسای چنگیزی است، قوانین نورون هست. این در واقع قوانینی بوده که برای اداره آوردن، اسمش اسلامی بوده. اگر خدایی در کار باشه که هیچ دلیل علمی بر اثبات خدایی وجود نداره، این قوانین هیچ ربطی به اون خدای کذایی هم نداره، ساخته و پرداخته محمد و مشاورینش هستن که در واقع حکومت میکردن. و بسیارش هم شاید بگم این که رئیسی میگه حقوق بشر ما اسلامی، اینها اصلا میگن که در اسلام از خداست. یعنی وقتی که یک کسی که بگه من خدا را قبول ندارم، این در واقع این ظلم کرده. پس وقتی که میگن حقوق بشر اسلامی، یعنی حقوق بشر اسلامی اطاعت بیچون و چرا از قوانین اسلامی و هر نوع تخطی از این قوانین اسلامی یعنی قوانین ضد بشری از نوزه اسلامی. سوال مشخص من این بود، آیا تغییری در سیاست‌های عمومی دستگاه قضایی ایجاد خواهد شد، با توجه به که بعد این سوال رو از این زاویه میپرسم که بسیاری از منتقدین به اصطلاح اصلاح طلب حکومتی نظیر مشاوران سابق خاتمی و مثل ابتهی، مثل عبدی، مثل اینها از انتخاب رئیسی استقبال کردند و این در حالی بود که به قول روحانی در دوره انتخابات این کسیه که جز در 38 سال جز قتل و جنایت و زندان کاری نکرده. این در واقع چه پیامی داره؟ آیا تغییری ایجاد میشه در دوره؟ چون که اگه یادتون باشه وقتی شاهرودی به قدرت، یعنی در واقع رئیس قوه قضاییه شد، ما گفت ما یک خرابه رو تحویل میگیریم. بعد از خرابه وقتی لاریجانی گرفت گفت یک ویرانه است، ویرانه که و ما توی دوره اخیر شاهد بسیاری پرونده های بزرگ غارت هستیم. یعنی همین اختلاس های 6 میلیاردی، همین زمینخواری برادران لاریجانی، همین دزدی ها و جاسوسی دختر لاریجانی برای انگلیس و به اصطلاح پرونده های متعددی که در ارتباط با چپاول انجام شد، 60 حسابی که به حساب شخصی لاریجانی نوشته شده بود. یعنی اگه دوره مثلا موسوی اردبیلی بهشتی رو دوره قتل و عام‌های وحشتناک اسلامیون علیه زندانیان سیاسی ببینیم، دوره یزدی رو قتل در واقع روزنامه‌نگاری و روزنامه‌نگاری حتی نیمه مستقل و قطع‌های زنجیری در دوره شاهرودی، در دوره لاریجانی ما شاهد یک غارت بزرگ هستیم، سازماندهی یک غارت بزرگ و دستگاه قضایی بزرگترین غارتگر این جریانه. یعنی هر کس پاش به دستگاه قضایی، به یک دادگستری، به یک حاکم شهر کور و کچل هم میرسه، او 100% میخواد چیه؟ یا از خارج از دادگاه، یا قبل از دادگاه، یا پیش از دادگاه، یا بعد از دادگاه پولی بگیره، چیزی بگیره و غارت رو به گور سازمان بدن. این علاوه بر اینه که اون ودیعه های چیزایی که این زندانیان میسپارن که هر روز بر چیزش افزایش پیدا میکنه، همش به حساب شخصی آیت الله لاریجانی میره. آیا تغییر ایجاد خواهد شد؟ دستگاه قضایی از اول
از زمان بهشتی تا امروز، در اون دوره اسم بهشتی آیت الله بود، اسم موسوی اردبیلی آیت الله بود، یعنی سمت روحانیتی داشتن. ما در دوره کشت و کشتارها شاهد درگیری جنابندی های حکومتی بودیم. برخورد موسوی اردبیلی با شخصی، با دادستان ها، بخصوص با لاجوردی، برکناری اون در واقع نشانی از اون اختلافاتی بود که در اونجا هست و از وجودی که مثلا موسوی اردبیلی به پشتیبانی مثلا منتظری میخواست بکنه. اما از دوره یزدی، اگرچه آقای یزدی هم عنوان آیت الله داشت، اگرچه شاروی منتظر، به لحاظ مقام روحانیت نزول پیدا کرده. اینها حتی حجت الاسلام خودشون هم نیستن، میگن اصلا تو دستگاه قضایی هم نبودن انتخابشون. اون جمله اولشون. دوم این که قوه قضاییه تابع همینجور که گفتم فرمان رهبر و ابزاری است در دست رهبر برای باجخواهی همه جانبه. اما در درون چه خبره؟ نخست این که این هیچ ربطی به مردم نداره. بعد هر کس رئیس بشه، اونهایی که قاضی هستن کار خودشون میکنن. مثلا نمونه ای را میگم، برخورد شده با خانم نسرین ستوده به عنوان یک مدافع حقوق بشر، به عنوان یک وکیل دعاوی که در چارچوب قوانین خواسته از موکلین دفاع کنه. گفتن اجتماع و تبانی علیه امنیت ملی، یعنی یک کسی که میره از یک دختر به زندانی دفاع میکنه، تبانی علیه امنیت ملی، فعالیت تبلیغی علیه نظام، عضویت در کانون مدافع حقوق بشر، عضویت در شورای ملی صلح، یعنی برای این کشور دفاع از صلح مجازاته، تشویق مردم به فساد. کسی بگه مردم حقوقی دارن یعنی مردم را به فساد تشویق کرده. اخلال در نظم عمومی. نگاه کنیم به این مجازات ها، به یک فقره دیگر از مجازات. ابوالفضل قدیانی یک چهره ای بوده قدیمی، از زمانش رو جزء گروه‌های اسلامی مبارز بوده و زندانی زمانش. پس از انقلاب به جمهوری اسلامی پس پیوسته در سمت پاسداری و شاید هم بازجویی و سمت‌های پلان در سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی. خب این آدم دست اعتراض کرده به وضعیت حکومت سال 1390، یعنی 7 سال پیش از این نوشته ما انقلاب نکردیم که رژیم شاه را بندازیم، آقای خامنه ای 30 سال بر مملکت دیکتاتوری. در نامه سرگشاده نوشته چه تفاوتی هست بین خامنه ای و سرهنگ قذافی و رئیس جمهور مصر حسنی مبارک. خب به این جور این آقا تو زندانه و امروز یکی از محکومیت هایی که به این دادن خوندن یکی از کتاب های خامنه ایه. یعنی در این حکومت اسلامی قاضی پیدا میشه که یکی از مجازات زندانی، البته واقعا مجازات سختی هم هست، مجازات خیلی سنگین، یعنی آدمی را مجبور کنن مزخرفات خامنه ای را هم در زندان مجبور بشه بخونن، همونجوری که اینها عده خیلی زیادی از زندانیان سیاسی را کباب میکردن، مجبور میکردن که آثار مطهری را بخونن، آثار
دستگیر را بخونم، آثار اون در واقع تبایی هاشمی اینا دیگری را بخونم. حالا هم در زندان مجبور میکنن یک کسی بره جز مجازاتش بیاد آثار خامنه ای را بخونه و فردا تمرد کنه. حالا با این وجود میرن نسرین ستوده را به این مجازات 34 سال زندان میدن، 147 ضرب شلاق. خب این در واقع رئیس قوه قضاییه، هنوز این آدم نبوده. رئیس قوه قضاییه محمد صالح لاریجانی بوده که دخترش به اتهام جاسوسی برای انگلیس بازداشت شده. خودش هنگام در واقع توقیع گفته یک کسی به سبیه خانم ما گفته از زندان آمدی بیرون. خب سوال اینه اگر به این اتهام جاسوسی دروغ بوده، خب محاکمه کن که آشما چرا افترا زدی؟ دادگستری سرکوب مردم میکنه، با شدت عمل میخواد کسی نفس نکشه، کارگر اعتصابی را زندان میکنه، کارمند بازنشسته را که مطالبه حقوقش میکنه بازداشت میکنه، شکنجه میکنه، ولی از عهده مجازاتی که اعمال میکنه از عهده اجراش بر نمیاد. برای نمونه علیه کارگر میتونه به زندان بندازه، ولی با آلت درون بی حسابه. یک نمونه دیگه بگم. بنا به گفته معاون رئیس قوه قضاییه 4 میلیون پرونده طلاق زنان راکت مونده. زنان ایرانی در جمهوری اسلامی و در اسلام حق طلاق از آن مرده و ازدواج یک عمل یک جانبه است، یعنی فقط مرد میتونه به همش بزنه، زن حق نداره. 4 تا استثناء قائل شدن. یک وقتی که شوهر معتاد باشه، 2 وقتی که شوهر نتونه رابطه جنسی را داشته باشه، 3 وقتی که نفقه نده، 4 وقتی که بیماری باستری و مهلک داشته باشه. حالا یکیش اعتیاده. رئیس قوه قضاییه میگه 4 میلیون زن درخواست کردن به دلیل اعتیاد شوهر طلاق بگیرن و ما راکت میذاریم. خب این دیگه اصلا اسلامی هم نیست. شما قرار شده قانون اسلام را اجرا کنید، این قانون را خود شما در مجلس شورای اسلامی تصویب کردید، شورای نگهبان صحه گذاشته، نمیتونید اجرا کنید. میگید 4 میلیون خب زن بیاد با شوهر معتاد بسازه. خب پولش از کجا در میاره؟ زن بره پول مواد شوهرم در میاره. خب در این کشور قانون گذاشتن زنان حق کار ندارن، کارشون رو نصف کنن، حق ضد جنین ندارن. در کشور انواع و اقسام مواد مخدر پیدا میشه، از تریاک تا شیشه، از هروئین تا مواد دیگری، تا حشیش، تا کوفت و زهرمار، اما قرص ضد حاملگی پیدا نمیشه، مواد برای جلوگیری پیدا نمیشه. خب قانون اسلامی زنان را واگذار میکنه مثل در واقع ماشین جوجه کشی تولید مثل کنن. یعنی این حکومت حتی قانون خودش هم نیست. وقتی میگی زن حق طلاق داره به اسم اعتیاد، چرا درخواستش رو رسیدگی نمی کنی؟ زن حق داره برای نفقه نمیگیره. گفتید مرد اجازه نداره بدون رضایت شوهر تجدید فراش کنه و زن دیگه بگیره. زن دیگری رو میگیره و زن اول درخواست طلاق میکنه و رسیدگی نمیکنه. یعنی این که لاریجانی کو این یک خراب است، الان خرابتر شده، زیرا از قبلم اختلاس بوده
برادران لاریجانی خودشون از در واقع مختلسین به نام هستن، خودشون میلیارد اختلاس کردن. در نتیجه اگر چند نفری را هم گرفتن، ولی اصلی ها را که با خودشون شریک هستن آزاد گذاشتن، در خارج از کشور پول ها را گذاشتن. حساب میکنیم بانک هایی که پول را مصادره کردن بیش از 100 شخصیت، اینا شخصیت های جمهوری اسلامی هستن و با حکومت در پیوند تنگاتن. به همین دلیل هم خامنه ای اومده شخصیتی را انتخاب کرده که در جریان قتل‌های سال 67 شاخصترین چهره بوده. در اون جریان 3 چهره همیشه حضور داشتن: دادستان وقت و رئیس زندان قدر که اشراقی بوده، به مراتب اون اشراقی متین‌تر بوده از این ابراهیم رئیسی و هر موقع میخواستن شدت عمل به خرج بدن، به جای اشراقی ابراهیم رئیسی را می آوردن، در جا 2 نفر از 3 نفر رأی میدادن به کشتن زندانیان سیاسی. کشت و کشتار کرج را این رئیسی را انداخته. در قتل‌های سال 67 که حداقل 3800 آدم را با محاکمات 1 دقیقه‌ای کشتن، این آدم شکست داره، شرکت مستقیم و بلا پست داشته. حتی در بازداشت شمار زیادی از روحانیونی که دگر اندیش هستند و معتقد هستند میشه با بینش دیگری با اسلام برخورد کرد، همه اونها رو هم همین آقا به محاکمه کشیده. بنابراین این ابزاری است در دست حکومت، اما شدت عمل، تشدید سرکوب هیچ نقشی نمیتونه در تحولات انقلابی جاری ایفا کنه. یک طرف حکومت تصمیم جدی خودش گرفته برای ادامه سرکوب، یک طرف هم توده های زحمتکش، کارگران، روشنفکران و کسانی هستند که انسانی فکر میکنن، اونا هم تصمیم خودشون گرفتن بایستی در روی این حکومت ایستاد و انتخاب رئیسی و امثال رئیسی نقشی نداره، اگرچه در یک پارچه کردن حکومت نقش داره. یعنی اگر بگیم انتخاب رئیسی چقدر نقش داره، فرض کنیم اگر یک آدمی را انتخاب میکردم مثل فرض کنیم خاتمی، خب طبیعتا نگاه اصلاح طلبی به قضیه میومد، مثل موسوی خوئینی ها مثلا. خب میتونست باشه موسوی خوئینی ها موقع دادستان کل بود، اما اینها نمیخوان حکومت اون حاشیه رو داشته، میخوان حاشیه حکومت رو جمع کنن، چون فکر میکنم زمان درگیری نزدیکه. هرچی اینها احساس کنن به زمان رودررویی قطعی برای مرگ و زندگی نزدیک میشن، میخوان حواشی رو بزنن، چهره ها را یک دست در کنن. و به نظر من تفاوت ماهوی بین رئیسی و محمد یزدی یا شارودی و محمد صادق لاریجانی وجود نداره، اگرچه این بیاد خیلی مثلا رادیکال‌تر برخورد کنه، اما در جریان عمل همون آدم هایی که دادگاه ها را میگردونن، همون آدم های آدم پشت همچنان مصدر امور هستند و همچنان به پشتوانه و پشتگرمی حکومت پشتگرم. درود بر تو رفیق مجید دارابگی عزیز و درود بر شما بینندگان عزیز تلویزیون برابری که به این گفتگو توجه کردید.